گاهی بهترین هدیه که میتونیم بگیریم از طرف بقیه نیست، از طرف خودمونه. چرا خودمو غافلگیر نکنم؟ ساعت 12 شد و رسما تولدم. چیزی که پارسال اتفاق افتاد این بود که یه هالووین پارتی گرفتیم که همراه تولدم بودش، برگزار شد و خیلی خیلی پرذوق و شوق بود. امسال ولی دقیقا برعکس، شاید به خاطر اینه که یه خورده عجیبه برام. الان که گریه کنم.
تموم هم تموم شد. اون که بافتنی تموم کنم، پیشرفتی حاصل کنم توی روندش و بریم ببافیم، بریم ادامه بدیم. You know I love you. I really do.